أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، ثم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. امام نووی رحمه الله در کتاب ریاض الصالحینش میگوید کتاب الدعواتی، یعنی کتاب در مسئله دعاها. و در زیر کتاب در مسئله دعاها امام نووی رحمه الله میگوید باب فضل الدعائی، یعنی باب در مسئله فضیلت دعا کردن، یعنی دعا کردن چی فضیلت دارد، چی برتری و بزرگی دارد. امام نووی رحمه الله در زیر باب فضیلت دعا کردن چند آیت ها برای ما و شما تقدیم میکند، پس از آن میگذرد در قسم حدیث ها. اولین آیتی که امام نووی رحمه الله در زیر باب فضل دعا میارد میگوید قال الله تعالی، الله سبحانه و تعالی گفته است در سوره غافر آیت 60 وقال ربكم ادعوني استجب لكم، و گفته از پروردگار شما دعا کنید از من اجابت میکنم از شما. الله سبحانه و تعالی ما و شما را فرمان داده است که ما و شما دعا کنیم از پروردگارمان، درخواست بکنیم از پروردگارمان. الله جل جلاله درخواست و دعاهای ما را قبول می‌فرماید. پس دعا به دو معناست یا به دو معنا می آید. دعای اول به معنای درخواست و دعای دوم به معنای عبادت. پس در این آیت ادعونی یعنی هم درخواست است و هم پرستش و عبادت است. یعنی که الله سبحانه و تعالی ما و شما را میگوید که ادعونی، یعنی از من بخواهید هر چیزی که میخواهید، و الله میگوید که من را عبادت بکنید استجب لکم. الله سبحانه و تعالی میگوید من هم دعاهای شما را، درخواست هایتان را و هم عبادت های شما را قبول میکنم و استجابت میکنم. این بود اولین آیت در زیر باب فضل الدعا. و دومین آیت امام نووی رحمه الله میگوید و قال تعالی، الله سبحانه و تعالی گفته است در سوره اعراف آیت 55، الله سبحانه و تعالی میگوید ادعوا ربکم تضرعا و خفیه، یعنی دعا کنید و پرستش بکنید و درخواست کنید از پروردگارتان تضرعا، یعنی متواضعانه و با تواضع و آشکارا. تضرع یعنی که متواضعانه و آشکارا و خاشعانه و با ترس از پروردگارتان شما طلب بکنید و پروردگارتان را عبادت بکنید و خفیتن و همچنین پنهانی الله تبارک و تعالی را عبادت بکنید. انه لا يحب المعتدین، هر آینه الله سبحانه و تعالی دوست نمی دارد تجاوزکاران را، و الله سبحانه و تعالی دوست نمی دارد کسانی را که از حد تجاوز میکنند و حد را میگذرند. پس الله سبحانه و تعالی در این سوره هم ما و شما را در این آیت هم امر میکند که هر چی درخواست میکنید از پروردگارتون درخواست بکنید و هر گاهی که عبادت میکنید پروردگار یگانه تون را عبادت و پرستش بکنید. این دویم آیت در زیر باب فضل دعا. و سومین آیتی که امام نووی رحمه الله میگوید و قال تعالی، الله سبحانه و تعالی گفته است در سوره بقره آیت 186، الله سبحانه و تعالی میگوید و اذا سألك عبادی عنی فانی قریب، یعنی هرگاهی که پرسی تو را ای پیغمبر بندگانم درباره من، الله میگوید فانی قریب، پس من نزدیک هستم به بندگانم.
الله سبحانه و تعالی به ما و شما بسیار نزدیک است، همان نزدیکی به خودی الله جل جلاله شایسته و سزاوار است. انا همون طور به ما و شما الله سبحانه و تعالی بسیار نزدیک می باشد، نه نزدیکی مکانی یعنی که در بری ما و شما باشد در مکان، نه، بلکه نزدیکی که به خودی همون الله جل جلاله شایسته و لایق و سزاوار است. الله سبحانه و تعالی انا همین طور به ما و شما بسیار نزدیک می باشد. الله میگوید اجیب دعوت الداعی اذا دعان، یعنی الله میگوید که من اجابت میکنم و من قبول میکنم درخواست کننده را. هر کسی که هر چیزی که درخواست میکند الله سبحانه و تعالی میگوید من درخواست اون را قبول میکنم و اجابت میکنم. اذا دعانی، هنگامی که از من یاری خواست، هنگامی که از من چیزی را طلب کرد، هنگامی که مرا عبادت کرد، میگوید الله سبحانه و تعالی من عبادت آن را، درخواست آن را استجابت میکنم. فلیستجیبوا لی، الله سبحانه و تعالی میگوید پس بپذیرید شما ای بندگان از جانب من. یعنی چی؟ فلیستجیبوا لی یعنی ای بندگان هر فرمانی که من به شما میدهم پس شما فرمانهای من را قبول بکنید. وقتی که من شما را میگویم شما ایمان بیارید پس ایمان بیارید. وقتی که من به شما میگویم که فلان چیز حرام است پس شما باید حرام بدانید آن چیز را. الله سبحانه و تعالی میگه فلیستجیبوا لی، پس شما قبول بکنید همه فرمانهای من را. ولیؤمنوا بی، و ایمان بیارید. الله میگه که ایمان بیارید به من. لعلهم یرشدون، تا هدایت یابید، تا اینکه هدایت یابند. یعنی که وقتی که شما همه فرمانات الهی را قبول کردید و ایمان به الله داشته باشید پس شما را دعاهایتان زود استجابت می شود و دعاهایتان زود قبول می شود. الله سبحانه و تعالی ما و شما را به این چیز راهنمایی می کند. این هست سیوم آیتی که امام نووی رحمه الله در زیر این آیت در زیر این باب فضیلت دعا برای ما و شما تقدیم و پیشنهاد گردانده است. و آخرین آیتی که امام نووی رحمه الله در باب فضیلت دعا میارد میگه و قال تعالی، الله سبحانه و تعالی گفته است در سوره نمل آیت 62 الله سبحانه و تعالی میفرماید که اما یجیب المضطر اذا دعاه، یعنی کیست قبول بکند فرمانی کیست که قبول میکند مضطر را، یعنی که انسان درمانده را دعایش را، اذا دعاه هنگامی که دعا میکند. یعنی که الله سبحانه و تعالی در اینجا میگوید آن بت‌هایی که شما میپرستید، آن معبودهایی را که شما میپرستید اون هست دعا را قبول کننده یا کسی دیگر که انسان درمانده را دعایش را درخواستهایش را قبول میکند و یکشف السوء و سختی را برطرف و دور میگرداند از اون انسان درمانده و از بالای انسانیت سختی ها را دور گرداننده کی است؟ و یجعلکم خلفاء الارض، و الله سبحانه و تعالی است که میگرداند شما را جایگزین یکدیگر در بالای زمین. شما خلیفه های یکدیگر هستید در بالای زمین، یعنی نسل به نسل، نسل پیشین می رود و نسل بعدین می آید که شما خلیفه یکدیگر در بالای زمین می باشید. الله سبحانه و تعالی می گوید اإله مع الله، آیا معبود همراه الله وجود دارد؟ یعنی الله سبحانه و تعالی است که درمانده را دعایش را درخواستهایش را قبول میکند و سختیهایش را برطرف میکند. الله هست که شما را جایگزین و خلیفه یکدیگر قرار دادگی است در بالای زمین. آیا معبود همراه این الله وجود دارد؟ آیا معبود همراه این الله هست؟ البته که نه، این استفهام انکاری است. البته که معبود همراه الله معبودی بر حق وجود ندارد. قلیلا ما تذکرون، کمی هم باشد شما
پند میگیرید و کمی هم باشد شما پند بگیرید ای انسانیت، اینها را به یاد بیارید. آیا کسی معبود در بر الله جل جلاله هست که آن عبادت کرده شود، آن پرستیش کرده شود؟ نه، البته رکی نیست. الله سبحانه و تعالی در سوره احقاف آیت 5 و 6 انسانهایی که همراه الله دیگرها را می پرستند و انسانهایی که وقتی زورشون میآیند دیگرها را یعنی مخلوقها را فریاد میکنن، الله سبحانه و تعالی میگوید و من اضل ممن یدعو من دون الله من لا یستجیب له. یعنی که و کیست گمراهتر از کسی که دعا میکند غیر الله را، من لا یستجیب له، اون غیر الله از این انسان هیچ چیز استجابت کرده نمیتواند. اون شخصی را که این انسان میپرستد، اون امامش را، اون پیرش را، اون ارواح و روح و گذشته اش را میپرستد و دعا میکند، اون میگه الی یوم القیامت لا یستجیب له، لا یستجیب له الی یوم القیامت. یعنی تا روز قیامت اون نه استجابت کرده میتوانند نه میشنوند حتی دعای این دعا کننده را. و هم عن دعائهم غافلون. و اون کسانی را که این انسانیت در بر الله شریک میارند، از بت‌ها و از مزارها و از سنگ و کلوخ و پیامبران و از ملائکه ها و از هر چیزی که باشد، اون چیزها از دعای این بندگانی که این انسانهایی که اونها را میپرستند غافل هستند. اونها حتی نمیدونند که اینها اون را پرستیده ایستادند. مقصد امروز یا مثال امروز کسانی که یک شخص را پرستیش میکنن، از اون شخص فلانی برای من فلان چیز را بده، یا روحی فلانی میگوید برای من فلان چیز را بده، اون انسان حتی خبر ندارد. اون انسانی که در قبر است یا مرده است یا زنده هم باشد، از نزد این انسان دور باشد، اون انسان حتی خبر نمییابد که این انسان اون را طلب کرده ایستاده است. پس اضل انسان است این انسان. گمراه ترین شخصیت همین کسی هست که از غیر الله طلب میکند، غیر الله را صدا و ندا و فریاد میکند که از سختی ها این را خلاص بکند. و اذا حشر الناس، و هنگامی که روز قیامت میشوند مردم همه محشور میشوند، کانوا لهم اعداء، و اون کسانی که اینها را، اون کسانی که این شخصیت ها را میپرستیدند، پس اونها با یکدیگر دشمن میگردند. و کانوا بعبادتهم کافرین، و عبادت اینها را انکار میکنند و عبادت اینها را میگویند که منکر میشوند و قبول نمیکنند. یعنی که یک شخص را امروز مردم میپرستد، در روز قیامت وقتی که این انسانی که او را میپرستد نزد اون میرود، این مریدایی که پیراشان میپرستند وقتی که نزد الله که میروند در روز قیامت، اون پیرهایشان با این مریدا دشمن میگردند و انکار میکنند این مریدایشان را که چرا شما ما را پرستیدید. پس انکار میکنند. هر کسی که غیر از الله جل جلاله را پرستیش میکند، دعا میکند، فریاد میکند، طلب میکند، اون در روز قیامت دشمنش میشود و در روز قیامت این را انکار میکند. پس این بودن در زیر باب فضیلت دعا آیت هایی که امام نووی رحمه الله برای ما و شما تقدیم کرد. و پیش از اونه که در قسم حدیث ها بگذرم، میخواهم برای دعایی که مستجاب میشود 4 شرط دارد، شرطایش رو بگویم. اولین شرطی که دعا سبب استجابتش میشود و دعا قبول میشود، این اخلاص است. انسان دعا کننده در دعایش اخلاص کامل داشته باشد، مخلصانه باشد. یعنی این انسان در شرک غوطیدگی نباشد، در بدعت و خرافات غوطیدگی نباشد، با اخلاص مخلصانه دعا بکند. این اولین شرطی قبول دعا هست. و دومین شرطی قبول دعا، هر آن چیزی را که درخواست میکند آن چیز مشروع باشد، آن چیز حلال باشد، آن چیز امکانیتی به دست آوردنش باشد. یعنی که یک انسان اگر طلب بکند که ای الله مرا پیغمبر بگردان، آیا امکان دارد؟ نه، امکان ندارد. یک انسان طلب کند که ای الله مرا به مثل پرنده ها در آسمان پرواز کنم بگوید، آیا امکان دارد؟ نه، امکان ندارد. پس این چیزها را قبول نکند. یک انسان چیز حرام را طلب نکند و چیزی را که درخواست میکند اون چیز باید مشروع باشد، اون چیز حلال باشد و امکانیتش باشد. به مثلا بیمار است یا رزق میخواهد، فرزند میخواهد، در مشکلات است، از مشکلات خلاص شدن میخواهد، یعنی چیزهایی باشد که مشروع باشد
در این صورت جایز است. این دومین شرطی قبول دعا هست. یکمش اخلاص، دومش چیزی را که میخواد باید مشروع باشد. و سومین چیزی که شرط دعا هست این یقین است، یعنی دعا کننده با اطمینان کامل و امید و یقین داشته باشد، با یقین دعا بکند که الله سبحانه و تعالی دعای من را قبول میکند. یعنی دعای من را قبول میکنه، گفته یقین داشته باشد، نه اینکه از روی تجربه که دعا کنم دعام قبول میشود یا نه، اینطور نه، با یقین دعا بکند و یقین داشته باشد و اطمینان و امید از الله سبحانه و تعالی داشته باشد که این دعایش را قبول میکند، یعنی این دعاش قبول شد. این سومین شرطی قبول دعا هست. و چهارمین شرطی قبول دعا این پرهیز از حرام است، یعنی اون انسان از حرام ها دور بایستد، لقمه حلال بخورد، از لقمه های حرام دوری بجوید، لباس های حلال بپوشد، از لباس هایی که خلاف شرع هستند از اونها دور بایستد، یعنی که اون انسان چنگ بزند به حلال ها و دور باشد از حرام ها. پس انا همین چهار چیز در هر انسانی که وجود داشته باشد دعایش نزد الله ذوالجلال مستجاب خواهد گشت. اینها شرطای استجابت دعا می باشند، 4 شرط. خب اکنون بعد از 4 آیت امام نووی رحمه الله برای ما و شما در زیر باب فضیلت دعا حدیث ها را تقدیم میکند. اولین حدیثی که امام نووی رحمه الله در زیر باب فضل دعا می آورد میگوید که حدیث 1464 کتاب ریاض الصالحین هست. امام نووی رحمه الله در زیر حدیث 1464 کتاب ریاض الصالحینش میگوید و عن النعمان ابن بشیر رضی الله عنهما عن النبی صلی الله علیه و سلم قال، یعنی از نعمان ابن بشیر رضی الله عنهما روایت است از پیغمبر صلی الله علیه و سلم که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند الدعاء هو العبادة، یعنی دعا همان عبادت است. این دعا خودش عبادت می باشد، یعنی دعا کردن این عبادت می باشد. چطوری که الله سبحانه و تعالی هم در کلام پاکش ما و شما را فرمان داد به دعا کردن که ما باید الله سبحانه و تعالی را دعا کنیم. چطوری که الله در سوره بقره آیه 186 فرمود، امام نووی هم در این کتاب آورده است که اجیب دعوت الداعی اذا دعان فلیستجیبوا لی، یعنی الله میگوید که من اجابت میکنم درخواست و عبادت کننده و درخواست کننده را هنگامی که مرا میگه عبادت میکنن. پس دعا خود عبادت است. الله پیغمبر صلی الله علیه و سلم میگه که الدعاء هو العباده، یعنی دعا همون عبادت است. وقتی که دعا عبادت است از این حساب است که نمیشود ما دعاهایمان را، درخواستهایمان را از غیر الله طلب بکنیم، زیرا اینکه دعا این خود درخواست عبادت است. پس ما باید دعاهایمان را فقط رو به طرف الله بکنیم و از الله طلب بکنیم، زیرا که در غیر الله اگر صرفش کردیم پس عبادت را در غیر الله صرف کردیم. رواه ابو داود و ترمذی، این حدیث را ابو داود و ترمذی روایت کردگی است و قال حدیث حسن صحیح، این حدیث حسن و صحیح می باشد. و الله سبحانه و تعالی در سوره غافر هم همچنین میگوید که ان الذين يستكبرون عن عبادتی، یعنی درباره دعا عبادت است، هر آن کسانی که کبر میورزند، یستکبرون یعنی کبر میورزند از عبادت من، میگوید الله در سوره غافر در آیت 60 همچنین میگوید، چطوری که امام نووی رحمه الله بعضی از این آیات را آورده است که وقال ربکم ادعونی استجب لکم. در همین آیت 60 سوره غافر همچنین الله میگوید ان الذين يستكبرون عن عبادتی، یعنی هر آینه کسانی که کبر میورزند از عبادت من، از دعا کردن من. مقصد از عبادت یعنی چی؟ یعنی دعا کردن. پس دعا کردن همچنین چی است؟ عبادت می باشد. باید ما دعا را مخصوص صرفی الله بکنیم، نه به غیر الله جل جلاله.
بعد از این بود حدیث 1464 کتاب ریاض الصالحین. بعد از این حدیث 1465 کتاب ریاض الصالحین، امام نووی رحمه الله در زیر حدیث 1465 کتاب ریاض الصالحینش میگوید و عن عایشه رضی الله عنها قالت، یعنی از عایشه رضی الله عنها روایت است که فرمودند، عایشه ام المؤمنین همسر رسول الله صلی الله علیه و سلم که میگویند کان رسول الله صلی الله علیه و سلم، میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم یستحب الجوامع من الدعاء، یعنی رسول الله مستحب میدانست، رسول الله دوست میداشت دعاهای جامع را، اون دعاهایی که جامع هستند، در برگیرنده بسیار، یعنی الفاظ کوتاه و معناهای زیاد را در بر میگیرد. رسول الله صلی الله علیه و سلم این طور دعاها را دوست می داشتند و یدع ما سوى ذلك، و رسول الله صلی الله علیه و سلم ترک میکردند غیر آن را، یعنی دعاهایی که غیر دعاهای جامع هستند رسول الله صلی الله علیه و سلم آنها را ترک میکردند. مثلا رسول الله صلی الله علیه و سلم وقت دعا میکردند میگفتند که یا الله برای من جنت را نصیب بگردان، یعنی که این دعای چی است؟ جوامع الدعا هست، یعنی که دعای جامع هست. اما دعای غیر جامع، مثلا اگه انسان بگه که یا الله نعمتی جنت که در نعمتایی که در جنت هست، مثلا از فلان نعمتش برای من بده، فلان نعمتش را بده، فلان نعمتش را بده، این دعای جامع نیست. دعای جامع همین است که از الله سبحانه و تعالی تو میخواهی هر چیزی که در جنت است برای تو بتید، پس میگی الله جنت را برای من نصیب گردان، نه نامبر نمیکنی نعمتهای خاصی که در جنت است، یعنی که جنت را میگی الله برای من نصیب گردان، این میشود دعای چی؟ جامع. این دعای جامع است. و همچنین در غیر جنت هم باید دعا جامع باشد. رواه ابو داود باسناد جید، این حدیث را ابو داود با سند جید روایت کردگی هست. دعای جامع الدعا یعنی اون دعای را میگویند که لفظهاش کم است و معانیش خیلی زیاد است. لفظهاش کم است، معناش زیاد است، همین را میگویند دعاهای جامع. پس این بود حدیث 1465 کتاب ریاض الصالحین. بعد از این حدیث 1466 کتاب ریاض الصالحین، امام نووی رحمه الله در زیر حدیث 1466 کتاب ریاض الصالحینش میگوید و عن انس رضی الله عنه قال، یعنی از انس رضی الله عنه روایت است که گفت کان اکثر دعاء النبی صلی الله علیه و سلم، یعنی که بیشترین دعاهای پیغمبر صلی الله علیه و سلم این بود که میگفت اللهم آتنا فی الدنیا حسنه و فی الاخره حسنه و قنا عذاب النار، یعنی که بیشترین و بسیار وقت و بسیار پیغمبر صلی الله علیه و سلم این دعا را میگه، تکرار میکرد و این را میگفت که اللهم آتنا فی الدنیا حسنه و فی الاخره حسنه و قنا عذاب النار، که این حدیث متفق علیه می باشد. پس این دعای رسول الله صلی الله علیه و سلم همچنین از دعاهای جامع می باشد. پس ببینید این دعا چقدر دعای کوتاهک است، اما چقدر معناهای زیاد را در بر میگیرد. اللهم آتنا فی الدنیا حسنه، یعنی ای بار الها بده ما را در دنیا حسنه، در دنیا برای ما حسنه بده. در دنیا حسنه چی است؟ زن خوب در دنیا حسنه است، مال داشتن در دنیا حسنه است، خانه خوب در دنیا داشتن حسنه است، ماشین خوب داشتن حسنه است، رفیق و یار و دوستی خوب داشتن در دنیا حسنه است، در یک جای خوب زندگی کردن در دنیا حسنه است. پس اینا همه حسنه است. ببینید پیغمبر صلی الله علیه وسلم جامع الدعا بود که دعاش یک لفظ خورده که چقدر معناها را در بر میگیرد. پس پیغمبر صلی الله علیه وسلم دعا میکرد که ای بار الها در دنیا برای من حسنه بده، هر لحظه ای مرا نیک بگردان، رفیق و یار و دوست نیک برای من نصیب بگردان و مالدارم بکن محتاجم نگردان و خانه و دری خوب برای من نصیب بگردان. پس این هست معنای
حسنه در این دنیا. و فی الاخرت حسنه، و ای بار الها در آخرت هم برای من همچنین حسنه نصیب بگردان. حسنه آخرت چی است؟ حسنه آخرت یعنی که در قبر سوال و جواب برای من آسان بگردان. ای الله در گذشتن پل صراط برای من آسان بگردان. ای الله نامه اعمال را در دست راست من بده. ای الله در روز قیامت شرمنده نگردان من را. ای الله در روز قیامت من را داخل جنت پرناز و نعمتت بگردان و شفاعت محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم را برای ما نصیب بگردان ای الله. پس اینها هستند حسنه های آخرت. و قنا عذاب النار، و همچنین نگه بدار ما را از آتش دوزخ. ای الله جل جلاله ما را نگه بدار، حفظ بکن که نزدیکی به آتش دوزخ نکنیم، حتی با آتش دوزخ نزدیک نشویم. پس این بود دعای پیغمبر صلی الله علیه وسلم که این حدیث متفق علیه می باشد. زاد مسلم فی روایته قال، یعنی زیاد کردگی است، میگم مسلم در روایت همین حدیث گفته است که و کان انس، یعنی حضرت انس رضی الله عنه میگه همیشه بود، یعنی راوی حدیث، این حدیث را حضرت انس روایت کردگی است، میگه حضرت انس همیشه میگه اذا اراد ان يدعو بدعوه دعا بها، هنگامی که میخواست که دعا بکند پس انا همین دعا قتی دعا میکرد، همین دعا را میگفت که اللهم آتنا فی الدنیا حسنه و فی الاخره حسنه و قنا عذاب النار. حضرت انس میگه همین دعا قتی دعا میکرد. و اذا اراد ان يدعو بدعاء دعا بها فیه، و یا هنگامی که میگه حضرت انس دعا میکرد به هر دعای دیگره، هر دعایی را که میکرد حتما در بین یا در آخر یا در اول اون دعای دیگرش میگه این دعا قطعی همچنین این دعا را علاوه میکرد. یعنی که حضرت انس هر گاه دعا میکرد یا همین دعا را دعا میکرد یا دعاهای دیگر میکرد و این دعا را در وسط اونها در بین اونها جا میداد و در بین اونها این دعا را ذکر میکرد. پس حضرت انس رضی الله عنه این بود عادتش و این بود رفتارش. این بود حدیثی 1466 کتاب ریاض الصالحین. پس ما و شما هم همچنین امتان محمد و رسول الله صلی الله علیه و سلم باید سعی و کوشش بکنیم که این دعاهای مختصر و این دعاهای جامع الکلم رسول الله صلی الله علیه و سلم را از خود بکنیم و حفظ بکنیم، در دعاهایمان استفاده ببریم. پس این بود حدیث 1466 کتاب ریاض الصالحین. بعد از این حدیث 1467 کتاب ریاض الصالحین و این حدیث 1467 کتاب ریاض الصالحین را درس آینده خواهیم گرفت و درس امروزه را در همینجا به پایان میرسانم و تا درس آینده الله حافظ و مددگار. بارک الله فیکم و جزاکم الله خیرا و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.